سه پوزیشن ویژه برای غلبه بر زودانزالی. افزایش استقامت مردان زودانزال. یادتونه اون صحنه‌های کلاسیک فیلم‌ها رو که مرد قهرمان داستان میتونه ساعت‌ها بازی بکنه، ولی تو دنیای واقعی بعضی موقعیت‌ها اونقدر سریع تموم میشن که تازه داری میبینی تموم شد. اگه تو هم جز اون 85% مردایی هستی گاهی کنترل ارگاسمت رو از دست میدی، این ویدیو رو تا آخر ببین، چون میخوایم راجع به یه بازی قدرت باحال حرف بزنیم. اوکی، بیاید یه لحظه رو راست باشیم. تو دنیایی که همه چیز داره سریعتر میشه، از اینترنت 5G گرفته تا تحویل غذا، یه چیزی هست که واقعا لازم نیست اینقدر سریع باشه. اگه تو هم احساس میکنی رابطه جنسیت شبیه یه اسپرمه که انگار تو 2 ماراتون شرکت کرده، باید بگم که تو تنها نیستی. آمارها نشون میده حدود 85% مردا تو برهه‌ای از زندگیشون با زودانزالی دست و پنجه نرم میکنن. یعنی از هر 10 مرد تقریبا 8.5 نفرشون. حالا سوال اساسی اینه، چرا اینقدر پوزیشن های جنسی مهمن؟ جوابش رو با یه مقایسه ساده برات توضیح میدم. فرض کن همیشه یه مدل غذا بخوری، هر چقدر خوشمزه باشه، بعد از مدتی حوصلت رو سر میبره. رابطه جنسی هم دقیقاً همینجوره. تنوع پوزیشن‌ها نه تنها هیجان رو برمیگردونه، بلکه میتونه کنترل رو روی انزال چند برابر بکنه. سلام به همه شما اعضای کامیونیتی لاورا. من حسین رادی هستم، روانشناس و مربی روابط عاطفی با 20 سال سابقه کار علمی و عملی. تو این کانال با هم یاد میگیریم چطور روابط جنسی و عاطفیمون رو از سطح معمولی به فوق‌العاده برسونیم. بخش اول با هم عمیق‌تر بشناسیمش، این مهمونه ناخونده رو. زودانزالی دقیقاً یعنی چی؟ بیاین یه بار بریم تو آزمایشگاه بدن مردونه. از لحظه‌ای که دخول شروع میشه، یه سفر پرهیجان آغاز میشه. توی این سفر تحریک جنسی مرد کم کم به اوج خودش میرسه و وقتی به قله رسیدی دیگه چاره‌ای نیست، انزال رخ میده و متاسفانه بعدش آلت مثل یه بادکنکی که هواش خالی شده از حالت نعوذ خارج میشه. اینجاست که دیگه کاری برای تحریک شریکت نمیتونی بکنی. برای تازه کارا توی اولین رابطه‌های جنسی مدت زمان معمولاً اونقدر کوتاهه که فکر میکنی یه مشکل جدی داری. بعضی مردای با تجربه هم اونقدر زودانزالن که عملاً رابطه جنسی براشون تبدیل به یه کابوس شده. فکرشو بکن، بعضی حتی قبل از شروع رابطه هم دچار انزال میشن. خیلی تو حین رابطه سریعتر از اونی که فکر بکنی به اورگاسم میرسن و متاسفانه نتیجه نهایی این میشه که شریک جنسیت نمیتونه به اورگاسم برسه. حالا بریم سراغ راه حل عملیش. چرا بعضی از پوزیشن‌ها میتونن نجات دهنده باشن؟ دلیلش ساده است. توی بعضی پوزیشن‌ها کنترل حرکت بیشتر دست توئه. میتونی سرعت رو مدیریت کنی، عمق نفوذ رو تنظیم بکنی و مهمتر از همه میتونی وقتی احساس کردی داری به اوج میرسی سرعتت رو کم بکنی. فکر کن رابطه جنسی مثل یه رانندگی توی جاده‌های کوهستانیه. توی بعضی پیچ‌ها باید سرعت رو کم کنی، توی بعضی مسیرها مستقیم میتونی گاز بدی. پوزیشن‌های درست هم دقیقاً همین کارو انجام میدن. نکته طلایی، یادت باشه زودانزالی یه مشکل پزشکی کاملا قابل درمانه. این ویدیو فقط یه نقطه شروع برای آشنایی با راه حل‌ها. توی چنل لاورا راهکارهای کاملا عملی و غیر دارویی رو هم گفتیم، میتونید حتما برید و مشاهدهش بکنید. حالا میخوام 3 پوزیشن ویژه رو براتون توضیح بدم. شماره 1 پوزیشن سوارکاری. چطور اجراش کنیم که هم لذت بخش باشه هم مؤثر؟ اولین قدم اینه آقا به پشت دراز میکشه و خودشو آماده میکنه. دومین قدم اینه خانم به آرومی روش میشینه طوری که صورتش دقیقاً مقابلش باشه. اینطوری نه تنها تماس چشم برقرار میشه، بلکه صمیمیت رابطه هم چند برابر میشه. سومین قدم اینه دخول به آرومی و کاملا تحت کنترل خانم انجام میشه. اینجا دیگه آقا نقش مسافر رو داره و خانم راننده است. چهارمین قدم اینه حرکت بالا و پایین به صورت کاملا نرم و کنترل شده انجام میشه. سرعت و عمق دخول کاملا دست خانومه. چرا این پوزیشن برای زودانزالی یه معجزه واقعیه؟ دلیل اولش اینه کنترل دست کیه؟ توی این پوزیشن آقا میتونه به راحتی سطح تحریکش رو مدیریت بکنه، چون حرکت کاملا دست خانومه. هر وقت آقا احساس کنه داره به اوج میرسه، میتونه با یه علامت ساده به شریکش بگه یه لحظه صبر کن. دلیل دوم توقف و شروع استراتژیکه. این پوزیشن این امکانو میده که بدون ایجاد وقفه ناگهانی تو رابطه چندین بار توقف و شروع داشته باشن. دقیقاً مثل ورزش که با استراحت‌های کوتاه بین ست‌ها استقامت بدنم افزایش پیدا میکنه. دلیل سوم
تمرین تدریجی برای افزایش سلامت با تکرار این تمرینه. بدن آقا به مرور زمان یاد میگیره که چطور تحریک بیشتر رو تحمل بکنه، درست مثل کسی که هر روز ورزش میکنه و استقامتش بالا میره. اما بریم سراغ دلیل چهارم فایده این تکنیک، برده برای هر دو طرف. خانم میتونه دقیقاً روی نقاط حساس خودش تمرکز کنه و آقا میتونه مدت زمان رابطه رو افزایش بده. نتیجه نهایی چیه؟ ارگاسم قوی‌تر و رضایت بیشتر برای هر دوشون. حتما هم حواستون به تنفس باشه. تنفس عمیق و آروم به کنترل انزال کمک خیلی زیادی میکنه. صحبت کردن هم فراموش نکنید. ارتباط کلامی‌هین رابطه خیلی مهمه. بهش بگین چطوره؟ حس خوبیه؟ اینطوری هر دو طرف مطمئن میشن که مسیر درست رو دارن میرن. میتونین از یه بالش کمک بگیرید. گذاشتن یه بالش زیر کمر آقا میتونه زاویه رو هم بهتر بکنه. بریم سراغ پوزیشن دوم، پوزیشن سوارکاری معکوس. مثل پوزیشن قبلیه، زن روی مرد قرار میگیره اما این بار پشتش به مرده. میتونی سرعت و عمق نفوذ خودت رو تنظیم بکنی، دقیقاً همونطور که انزال برات قابل کنترله. یادت باشه خانم میتونه از دیوار یا تکیهگاه جلوش هم برای حفظ تعادل کمک بگیره. اما چرا این پوزیشن برای خانوما یه گیم چنجر واقعیه؟ واسه خانومایی که معمولاً دیرتر به تحریک کامل میرسن، این حالت میتونه مثل یه شتاب دهنده عمل بکنه، به خاطر زاویه متفاوتی که ایجاد میکنه. هم تحریک داخلی عمیق‌تری داره، هم کلیتوریس رو به طور طبیعی تحریک میکنه. برخلاف پوزیشن‌های دیگه اینجا همزمان هم نقطه جی، هم کلیتوریس و هم دیواره‌های داخلی واژن تحریک میشن. خانوما میتونن خودشونو به پارتنرشون برسونن. اما بریم سراغ آخرین پوزیشن سوم، پوزیشن تی شکله. یه پوزیشن که هم عمق داره، هم صمیمیت و هم کنترل. چطوری اجراش کنیم؟ قدم به قدم توضیح میدم. اول اینکه زن به پشت دراز میکشه و کف پاهاشو میچسبونه به زمین و زانوهاشو خم میکنه. تقریبا مثل وقتی که میخواد استراحت بکنه اما با یه حالت راحت و آماده. مرد باید به پهلو دراز بکشه و پاهاش رو از زیر زانوهای زن رد بکنه، طوری که بدنشون رو به شکل تی درست بکنن، انگار که پاهاشون مثل یه پایه حمایتگر عمل میکنه و هم اون راحته و هم این. تو این وضعیت مرد قسمت افقی تی رو تشکیل میده و زن قسمت عمودی. با این حالت یه زاویه 90 درجه بین بدنتون ایجاد میشه که نه تنها فضای مناسبی برای دخول فراهم میکنه، بلکه اجازه میده هر دوتون تو وضعیت راحت و بدون فشار باشید. دخول باید به آرومی و با حوصله انجام بشه. اینجا عجله اصلا معنا نداره، چون هر حرکت آروم میتونه حس صمیمیت رو چند برابر کنه. تحریک هم باید آهسته و حساب شده باشه، طوری که هر لحظه ازش لذت ببرین و بتونین عمق احساساتتون رو به هم انتقال بدین. یه امکان فوق‌العاده که این پوزیشن میده اینه که مرد میتونه با دست چپش، یا فرق نداره با دست راستش، بستگی به موقعیتش داره، به راحتی کلیتوریس زن رو تحریک بکنه. این یعنی دو منطقه حساس بدن همزمان تحریک میشن و لذت چند برابر میشه. تماس چشمی کامل و عمیقی که این پوزیشن ایجاد میکنه واقعا بی‌نظیره. میتونی تو چشمای پارتنرت نگاه کنی و حس کنی که دارین یه دنیای خصوصی فقط برای خودتون میسازین. و برای آقایونی که مشکل زود انزاری دارن هم این پوزیشن واقعا میتونه یه گیم چنجر باشه، چون کنترل بیشتری روی حرکات وجود داره و فشار روانی کمتری احساس میکنی. میدونید چرا این سه تا پوزیشن اینقدر حیاتیان؟ چون یه واقعیت فیزیولوژیک وجود داره. مردها معمولا زودتر از زنها تحریک میشن و ارضا میشن. این یه تفاوت ذاتیه که طبیعت طراحی کرده. اما اینجا مهمترین نکته رو بگم، این کاملا قابل کنترله. یعنی تو میتونی یاد بگیری چطور این فرایند رو مدیریت بکنی. آقایون باید همیشه حواسشون به سطح تحریک خودشون باشه. وضعیت و آمادگی خانمم باید اولویت اول باشه. اینطوری رابطه تبدیل به یه ماراتون لذت بخش میشه، نه دو سرعت. تا زمانی که خانم کاملا آماده نشده، تحریک باید آروم و تدریجی پیش بره. فرایند رو عجله نکنید. قرار نیست مسابقه بدید. بیشتر درگیری‌های ظاهراً بی‌دلیل زناشویی ریشه توی همین مشکلات جنسی داره. اختلافات عمیق و ریشه‌دار ایجاد میشه. فاصله عاطفی رو روز به روز بیشتر میکنه و دیوار بی‌اعتمادی بین زن و شوهر رو بیشتر میکنه. پس از همین امروز بعد این ویدیو یاد بگیر از بدن و ذهنت متفاوت استفاده بکنی. سیستم بدنت رو آموزش بده و تمرین کن تا توی تخت خواب بیشتر دووم بیاری و تا انتها لذت ببری. عزیزان خانواده لاوارا، از اینکه تا انتهای این سفر آموزشی هم همراه هم بودین واقعا از صمیم قلب ممنونم.
اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا هیچ ویدیوی آموزشی بعدی رو از دست ندین. دوستان عزیز، شما رو دعوت میکنم به دیدن ویدیوهای آموزشی دیگه ما که تو انتهای این ویدیو براتون پیشنهاد میشه. مطمئن باشین هر کدوم میتونه یه قطعه از پازل رابطه موفق رو براتون کامل کنه. عاشق اینم که دارین روی رابطتون سرمایه گذاری میکنه. تا دفعه بعد که دوباره همدیگر رو ببینیم، با امید دیدار.